اگر مردم نمیخواهم دلی غمبار باشد. نمیخواهم وداع آخرم دشوار باشد. اگر مردم نمیخواهم کسی مشکی بپوشد. مبادا روز مرگم جامه هاتان تار باشد. به جای داد و شیون یک صدا شعری بخوانید. به جای گریه زاری نغمه گیتار باشد. پذیرایی کتابی خواندنی و شاخه‌ای گل. برای دوستان شاعرم سیگار باشد. تمام جسم و اعضای مرا لطفاً ببخشید که حتی بعد مرگم زندگی پربار باشد. به وقت بارش باران به دیدارم بیایید که دلتنگی شاعر آن زمان بسیار باشد. برایم شمعدانی‌های خوشرنگی بکارید که هر کس دیدشان لبخندشان سرشار باشد. وصیت می‌کنم در زندگی دیوانه باشید. مبادا لحظه ها قربانی تکرار باشد. تماما زندگی را زندگی کردم. شما هم پس از من راه خوشبختیتان هموار